دوستان السلام علیکم. ما هستم آقا کاظم اور در یوتیوب چینل کاظم بلاگز رو شما را خوش آمدید میگم. امروز چهلم امام حسین است اور امام حسین او چیز بود، او امام بود که سر خورا کٹ کرد لیکن سر خورا تا نکرد پیش یزید که است، پیش ظالم که است. امروز چهلم امام حسین علیه السلام است. درباره از او کسی نه دستابر میشه از مختلف امام بارگاه دیگر شما نشون میدیم که کدام کدام دستا است، چی ماحول است که از ما باشیم سر می سبیل لگیده دوستا سرکن د یاد امام حسین که در کربلا آو بند کرده بود بله اماما ازمو اور د یاد از اونا کسته اینجی سبیل هر جای که سنه شربت آو اور چاول وغیره ملاو میشه دیگه ایچم 2058 هستم. دوستا بله چوک عطایی هستم اور مدرسه گلپایگانی مزید کم پیش است. اینجی که است چیز سبیل لگیده د یاد امام حسین اور خاندان اهل بیت که گفته سید رضا آقا که یزید که است گیس بجلی آورا بند کرده بود بله امام حسین اور خاندان شی لیکن گیس بجلی دور نبود دیگه آورا بند کرده بود دیگه اینی د یادی تشنگانی کربلا که است. اینجا سبیل آو شربت بسیار خوب چیز است، یک افرد است، بسیار خوب کار است که یک تشنگیش ختم کنادن. دوستا کدازمو دای جلوس که است آقای جواد رفیق که است که صدر شیعه کانفرنس است یک نام اور کدازنا درباره امروز که است که چهلم امام حسین است ایگنا که است میخوایم که ایگو خیالات خود اظهار خیالات کنه درباره امام حسین که است که در چهلم که است چی میگن ایگنا جلوس چهلم حضرت امام حسین علیه السلام و شهدای کربلا امروز 2058 در مقرره وقت خود 2 بجه از امام بارگاه فاطمه الزهرا بلاک سے برآمد شده. در امروزنا جلوس 23 دسته است که یاد حضرت بیبی زینب سلام الله علیها و حضرت سید الساجدین حضرت سجاد را تازه کرده. امروز شهدای کربلا را چهلم شرمنا و منامت که اونا در روز چهلم برای قبر و زیارت شهدا آمدن. پیغامی امروز نمی است که ما تجدید عهد کنیم و که ما بعد از 1400 سالم پیغام حسینیت را ازیاد خوری نکردیم و انشالله همونطور که ما از اول 1400 سال پیش شیعیان
امام حسین علیه السلام لبیک یا حسین گفت. امروز هم ما لبیک یا حسین گفت که مقصد حسینیت استاد هستیم. اینمی فساد، اینمی رواجای غلط، اینمی منیزی ماحول امروز که اینمی گرانی یا دیگر فسادای اخلاقی که ما سلمونیم، اینمی وجهش اینمی است که از ما از حسینیت و پیغام حسینیت دور شدیم. اگر ما صحیح طریقه پیغام کربلا را، فلسفه شهادت حضرت امام حسین علیه السلام را و پیغام بیبی زینب سلام الله علیها را عمل کنیم و انشاءالله ما میدانیم که زمینه سازی برای حضرت حجت عجل الله تعالی فرجه شریف کنیم و کردار ادا بتنیم که تاکہ ظهور آقا زود شنا تا او ٹیم را ما کوشش کنیم که معاشره خورو مثالی معاشره تیار کنیم که منیزو ونمو پیغام حسینیت زنده باشد، بدی وجود نداشته باشد، تمام مردم که حق استاد باشد، غاصب ایگو حیثیت نداشته باشد، کس حق کس نخره. این پیغام حسینیت است. انشاءالله ما دبلیزی پیغام استاد هستیم. تمام حسینیا اینمی جوانای ازمو بله سیرتی شهزاده علی اکبر، شهزاده قاسم، شهزاده علی اصغر عمل کرده انشاءالله و اینمی پیغام را میده که ما گاهی وقت از لبیک یا حسین دور نیستیم، ما حسینی هستیم و هیچ غیر رای حسینیت را اعلان نمیدیم. اور گفتش که تا رہتی دنیا تک حسین کا نام بالکل زندہ رہے گا. حسینیت یزید کا نام لینے والا کوئی نہیں. راست که کدی از روزی که دنیا تیار شده د شکل حابیل و قابیل بودک، د شکل موسی و فرعون بود، د شکل حضرت ابراهیم و نمرود بودک. اینمی تر حضرت امام حسین علیه السلام پیغام دادک او ختم کدک دیگه تا قیامت را حسینیت و یزیدیت. ما باید یزیدیت را، غاصب را، باطل را د خلاف شی استاد باشیم و کدی مظلوم استاد باشیم. اور ہمیشہ حق اور راست بگی چرکه امام حسین ازمو کسا اماما ازمو د چیزه رای حق اور راست کسنا جان خودت فدا دیگه امروز ماشاءالله 23 دسته شامل است. ماتمداری که د اولنا دسته بلی روت خوچو کی عطایی رسیده انشاءالله و تمام دسته نمیتر یادی شهدای کربلا را مناو کده، آزاداری کده انشاءالله اختتام پذیر مشهد امام برای خود. بسیار مهربانی جواد صاحب. اور یک گپ دیگه اگر آخری پرسان کنم از شما که امروز هم سر دو نوتیفیکیشن جاری شد، یک از طرف شما، یک از طرفی عاشق حسین صاحب که تمام دستا میتینگ کده بودی که دزگنام ما گپ زدم دی باره. بالکل دو باره چیزا نیا. ما تمام انجمنا میتینگ کدیم، تایم خدای کدیم، منیزی گفتم میگو چیز نیستا دا ازی پیشم ما 2058 که است دستها چونکه اونا علم دارن از خانه علم برمونن دیگه چندین سال است که ما ایرا دا بعد زور منتقل کردیم. جلوس 25 هم دیدن که 2 بجه تایم شی بود. اونم تر ما د مشاورت میتینگ تمام دستا اینمی تایم شی فیکس کردیم دیگه. اونم تر د تایم خو بدر شدیم انشاءالله د تایم خو ختم مونیم. بسیار مهربانی سر، جور باشین. بسیار مهربانی.